تو این سوال یه تیر داریم که تیر ABC هست و روی این تیر ABC یه تیر دیگه به اسم DE قرار داره با سطح مقطع مربعی برای هر دو تا تیر، سطح مقطع مربع 10x10. و صورت سوال میگه اگر که گشتاور 25 نیوتن متر به این تیر وارد بشه، در حالت اول اگر گشتاور به تیر DE وارد بشه به انتهای DE و در حالت دوم گشتاور به انتهای BC وارد بشه، با در نظر گرفتن اینکه مدول الاستیسیته تیر 200 گیگاپاسکال هست، خیز نقطه C رو پیدا بکنیم. خب قبل از اینکه این مسئله رو حل بکنیم، ذکر این نکته رو یادآوری میکنم که اگر تیری داشته باشیم که در انتها تحت یک نیروی P قرار بگیره، مقدار خیز تیر در انتها میشه PL3 تقسیم بر 3EI و مقدار تتا یا شیب تیر میشه PL2 تقسیم بر EI. و همچنین اگر تیری داشته باشیم که در انتها تحت گشتاور M قرار بگیره، مقدار خیز تیر میشه ML2 تقسیم بر 2EI. خب با دونستن این موارد میریم سراغ حل مسئله. در قسمت الف که گشتاور به تیر DE وارد شده، خب تیر DE رو لازمه که تحلیل بکنیم. تیر DE رو اگر تحلیل بکنیم، گشتاور M 25 نیوتن متری داره به انتهاش وارد میشه و به خاطر تکیه‌گاه هایی که با تیر ABC داره، اینجا یک نیروی P خواهیم داشت، یک نیروی P هم از این سمت. خب مقدار نیروی P رو میتونیم حساب کنیم. میتونیم حول نقطه E گشتاور بگیریم. سیگما M حول نقطه E برابر با 0. خب میبینیم که اگر حول گشتاور بگیریم این نیرو هست میشه. یک گشتاور 25 تایی خواهیم داشت که برابر با نیروی P ضرب در فاصله رو هم داریم 18 صدم متر ضرب در 18 صدم متر و مقدار P به دست میاد. مقدار P به دست میاد 138 ممیز 89 صدم نیوتن. قبل از اینکه ادامه مسئله رو بریم مقدار EI رو هم برای این تیر حساب کنیم که بعدا توی روابطمون به راحتی جایگذاری کنیم. خب مقدار EI برای تیر چقدر میشه؟ E رو داریم 200 گیگاپاسکال، پس 200 ضرب در 10 به توان 9. I رو هم برای یک مقطع مستطیلی یا مربعی 1/12 عرض ضرب در ارتفاع به توان 3 10 به توان منهای 12 هم میذارم برای اینکه تبدیل بشه به متر به توان 4 و مقدار EI میشه 166 ممیز 67 صدم نیوتن متر مربع. خب اینم مقدار EI. حالا بریم سراغ حل مسئله. برای تیر DE تحلیل کردیم، حالا میایم سراغ خیز نقطه C. خب خیز نقطه C به چه شکلی خواهد بود؟ ما تیر رو به این شکل داریم و تیر DE عکس العمل‌هاش به تیر ABC وارد میشه. اینجا یک نیرو رو به بالا داریم به مقدار P که مقدارش رو هم پیدا کردیم. خب عکس العملش اینجا میشه یه P رو به پایین و همینطور یک P هم اینجا توی نقطه B خواهیم داشت. پس اینجا عکس العملش یک P به این شکل ایجاد میشه. خب حالا میتونیم نقطه C رو بیایم و خیزش رو حساب کنیم. وای C میشود. خب این تیر تقسیم میشه به دو تا تیر. یکی تیری که در انتها نیروی P داره و همینطور یک تیر که وسطشه و تقریبا اواسطش یک نیروی P داره. خب وای رو میتونیم برای این تیر از این مقدار به دست بیاریم، مقدارش رو از این رابطه به دست میاریم و برای این تیر هم یک مقدار وای، اگه این رو اسم بزنیم وای 1 اینجا وای 2 هست، ضمناً یه تتایی پیدا میکنه که بعداً میتونیم با استفاده از اون تتا مقدار وای 2 رو حساب کنیم. خب وای C رو حساب کنیم. وای نقطه C، اول این وای مربوط به P انتها رو حساب کنیم. میشه P نیرو رو داریم 138 و 89 ضرب در L3 طول تیر هست 0.3 متر L3 تقسیم بر 3EI 3 ضرب در EI رو داریم مقدارش رو 166 و 67.
این رو به پایین حرکت میکنه، علامت منفی براش میذارم. حالا بیایم سراغ این تیر یا تیر به اصطلاح دوم. یه y2 خواهد داشت رو به بالا، پس به اضافه y2 رو از این رابطه حساب میکنم، میشه نیرو 138 و 89 ضرب در طول تیر که هست 12 صدم، پس ضرب در 12 صدم به توان 3، اینجا هم توان 3 بایستی میگذاشتم، تقسیم بر 3 3 ضرب در 166 و 67 به اضافه. خب قسمت بعدی یعنی این y3 رو به اصطلاح حساب کنیم، میشه شیب این نقطه در اصل B ضرب در طولش. خب شیب نقطه B رو از این رابطه میتونیم حساب کنیم، پس به اضافه با شیب رو حساب میکنیم، نیرو هست 138 و 89 دارم از این رابطه حساب میکنم، ضرب در طولش که هست 12 صدم به توان 2 تقسیم بر اینجا هم این مقدار 2 رو جا گذاشته بودم، اینجا یک مقدار 2 هم داره، تقسیم بر 2 2 ضرب در 166 و 67 ضرب در خب طول مابقی تیر، طول باقی مونده تیر که هست چقدر؟ هست 18 صدم ضرب در 18 صدم. خب میتونیم مقدار y3 رو از این رابطه حساب بکنیم که میشه منهای 5 و 94 ضرب در 10 به توان منهای 3 متر، یا به اصطلاح میشه 5 ممیز 94 صدم میلیمتر. این مال قسمت الف مسئله. برای قسمت ب گشتاور مستقیم متصل شده یا وارد شده به نقطه C. خب میتونیم به راحتی از این ترم برای این تیر حساب کنیم. میایم و جایگذاری میکنیم، میگم برای قسمت B y میشود m گشتاور که بود 25 ضرب در طول تیر که هست 3/10 به توان 2 تقسیم بر 2 ضرب در 2 ضرب در 166 و 67 صدم. خب این مقدار رو اگر حساب کنیم منهای 6 ممیز 75 ضرب در 10 به توان منهای 3 متر خواهد بود، یا به اصطلاح منهای 6 و 75 صدم میلیمتر. میبینیم که برای این حالت میزان خیز از حالت اول بیشتر شده، یعنی وقتی که ما گشتاور رو به این تیر بالا وارد میکردیم خیز تیر کوچکتر شده بود نسبت به وقتی که گشتاور رو کامل به تیر پایین وارد کنیم.